سرول میخواستم در این فرصت مناسب بار دیگر شما رو با روزی جشن زبان، همین زبانی ناب و زیبا و شاعرانه، زبانی که روزی همون جشن زبانی است که از صاحب استقلالی و از فرهنگ پروری تمدن آفری دولت بزرگمان بشارت می‌دهد. روزی جشن زبانی است که به قول رسول اکرم زبانی اهل بهشت، زبانی پریان، زبانی زنده ساز و زنده نگهدار عجم است و همه شما را صمیمانه تبریک میگویم. سال و شما از تاریخ آگاه هستیم که در دوران شوروی وقتی که تمام کاربرد دولتی به زبان روسی صورت می گرفت، حتی روشنفکران، حتی شخصیت‌های برجسته همه کوشش می‌کردند که فرزندان را در مکتب‌های روسی به تحصیل دهند. یعنی تعلیم، تربیت، کاربرد دولتی همه به زبان روسی صورت می‌گرفت. زبان تاجیکی قریب همه وظیفه‌های خود را از دست دادگی بود، فقط برای معاشرت مانده بود و خلاص. این جهت روشنفکران یعنی زیایان مملکت را روز به روز به تشویش می آورد. آنها گشته و برگشته در مجله‌های دوره ضرورت قبول قانون درباره زبان تاجیکی را طلب کردند که این قانون سال 1989 قبول شده باشد هم، ولی عمل نمی کرد. تا هنوز وی با زبان روسی موقع اساسی را اشغال میکرد و زبان تاجیکی ما موقع دویم درجه داشت و شکر استقلال که این زبان بار دیگر زبان ما موقع خود را از دست داده خود را صاحب گشت و زبان ما مقام دولتی گرفت. سال 9 سپتامبر سال 1991 در خریطه سیاسی جهان یک دولت نوی صاحب استقلال با نام تاجیکستان ثبت شد که این معنای آن را داشت که دوباره مردم ما به عرصه سیاسی برگشتند، حق‌های از دست داده خود را بار دیگر صاحب شدند. آن حق‌هایی که پایمال شده بودند بار دیگر صاحبی کرده توانستند. این رویداد تاریخی نه تنها برای مردم تاجیکستان بلکه برای تمام تاجیک زبانان یک دستاورد بزرگ تاریخی بود. ما در این روز که موضوع ما رکن اساسی دولتداری ملی نامیدن زبان تاجیکی است، در آن است که ما با این زبان همچون با مادر خود ارج میگذاریم، تاریخ خود را ورق گردان میکنیم، راه طی کرده زبان و فرهنگ ما رو پیش نظر میاریم و سبق میآموزیم. از ملت و از زبان خود یاد کنید، ارواح گذشتگان خود شاد کنید. تا حرف زند به تاجیکی طفل شما، دنیای ورا تاجیکی بنیاد کنید. زبان ما نهایت زبانی توانا و رقابت پذیر است و هنگامی که از تاریخ میدونیم زمان غلبه عرب بود، وقتی که زبان عربی فاتحانه در تمام قسمت‌های بزرگ جهان قدم میزد و بسیار زبان‌ها را از بین برده بود، یعنی مطیع زبان عربی شده بودند. زبان تاجیکی یعنی زبان‌های ایرانی مردم خراسان و ماوراءالنهر را این زبان عربی فرو برده نتوانست. در یگانه زبانی بود که وی خود را حفظ کرد، از استقلالیت ادبی محروم نماند. در مملکت در این دوره حالت دو زبانی موجود بود که نظامی گنجوی در یک داستانش لیلی و مجنون میگوید که ترکی صفتی وفای ما نیست، ترکانه سخن سزای ما نیست. آن که از نسب بلند زاید او را سخنی بلند باید. یعنی منظور او از نسب بلند نسب ایرانی است و سخنی بلند سخنی ناب فارسی دری بوده است. خب گذشته از این مردم شکست خورده و تسلیم نشده ما نه تنها زبان خود را حفظ کردند، بلکه از غلبه عرب ها 100 سال نگذشته مقابل ظلم و فشار معنوی آنها یعنی عرب بر عجم برخاستند. سازمان دهندگان و پیشوایان این جنبش ایران تباران بودند. یعنی سرانجام زندگی این وطن پرستان را اگر از تاریخ ورق گردان کنیم نهایت دهشت آور است. یکی به کفر متهم شد. شاعر نابینای ایرانی اسماعیل ابن یسار را برای شعرهایش با فرمان خلیفه عرب در حوض خلیفه انداخته، سپس نیم جان به حجاز به درغه کردند و
ابن مقفع را باشد اول دست و پایش را بریده سوزاندند، در آتش انداختند و سپس خودش را نیز در آتش سوخته نابود کردند و مانند اینها. طوری که ما میبینیم این بزرگ مردان سنت های ملی و تاریخی ملتی با فرهنگ خود را به قیمت جان خریدند، ادامه دادند. برای همین بازار صابر در شعرش قید کردند که اثر 100 منبر افتادند ناظرهای او تا نیفتند از زبان خویشتن. در سری 100 دار جان دادند شاعرهای او تا نیفتد در زمین قدر سخن. دانستن زبان مادری احترام به ملت است، احترام به گذشته ما و شما است. ما قومی را کم میتوانیم پیدا کنیم که با گذشته بیش از 2200 ساله خود اینقدر پیوستگی نزدیک داشته باشد. ما زبان رودکی و فردوسی را امروز از نسخه اصلش مطالعه میکنیم. در زمان سامانیان نیز زبان ما زبان دولتی بود و امروز نیز مقام دولتی را کسب کرده است. تجسمگر بهترین همین زبان ناب تاجیکی ما این شاهنامه بی‌زوال فردوسی است که خیلی با زبان سبک و ساده و زیبا نوشته شده است. جاویدانی شاهنامه این جاویدانی زبان ما است. او در یک جا قید کرده است که امپریاهای بزرگ و پرحشمت که یکی پس دیگر فرو می رفتند، ولی علم و دانش، زبان، فرهنگ بی‌نظیر ما با گذشت ایام باز هم تواناتر و شکست ناپذیرتر می شد. حکیم فردوسی توصیه در جای قید می کند: بناهای آباد گردند خراب ز باران و از تابش آفتاب. پیافکندم از نظم کاخ بلند که از باد و باران نیابد گزند.